درود به همگی. امروز میخوایم طرز تهیه خمیر دانمارکی رو به شما آموزش بدیم و خواهشی که دارم به حجم خمیر دقت نکنید. تخم مرغ، روغن مایع، شیر، نمک، جوهر لیمو، بهبود دهنده، شکر. وانیل. حالا آرد رو بهش اضافه میکنیم. بعد خمیر مایعش هم بهش اضافه میکنیم. و اجازه میدیم خمیر بزنه یه دست و صاف بشه. در این مرحله شل سفتی خمیر رو مجاز میکنیم. الان خمیر ما سفته. همیشه خمیرمون رو اولیه نمه سفت میگیریم، بعد با شیر مجاز میکنیم. تقریبا خمیرمون در حال آماده شدن، یواش یواش صاف و یه دست میشه. توجه داشته باشیم ببینید خمیرمون قشنگ کش میاد. نشانه جوندار بودن خمیره. خمیرمون حاضره. چونه هاشو به وزن 6 کیلویی تقسیم میکنیم و شروع میکنیم به لا رفتن خمیر.
لا رفتن خمیر دانمارکی به این صورت خمیرامون رو به چونه های 6 کیلویی تقسیم میکنیم. بعد به اندازه‌ای که روغن بخوره خمیر رو باز میکنیم. روغنی که داخل خمیر دانمارکی استفاده میشه مارگارین، یعنی کره گیاهی. تمامی خمیرهای دانمارکی 12 تا لا رفته میشه، یعنی 3 تا 4 تا 3 تا 4 تا بهشون لا میره. دقت کنین اینجا تا الان شد 2 تا لا، اینم برمیگرده روش شد 4 تا لا. 1 2 3 4. این لای اول بهش گفته میشه 4 تا. خمیر دانمارکی رو همیشه پشت سر هم لا میره. 2 تا لای اولیه رو پشت سر هم لا میریم. این لای دوم خمیر. 10 دقیقه به خمیر استراحت میدیم و بعد دوباره یه لای دیگه میریم شروع میکنیم. بعد از 10 دقیقه استراحت لای سوم خمیرمون رو میریم. و 12 لای خمیر ما تموم میشه. الان آماده است برای باز کردن خمیر واسه انواع و مدل های شیرینی.